خورده رو نخورده چی گرفته؟ چیو؟ میتونی بذاری چیه با؟ این در بزن خود جان بشیم ماما پنجمی دست شما درد نکنه خیلی ممنون تمام بله جانم بابا نمیخوری دخترم؟ ما بیخبریم که اصلا فیلم عربی نیستیم جایی هم تو از این مسیریابا گفته که اینجا رو به اسم مسامینی همه صرف کنید یه همچین چیزی گفتن از لوکیشنه رو خیابون مسامین من شنیدم که اینه خودش یه بابا وقتی میشونی میشکنه هم نداری کسی کنه میدونستی؟ پیجی فرایشونه یه دربار سیاه طرفش دادن خواننده گروهاری هست این هم همیشه برایم یه ساموشکن بزرگ این خواننده داخلی اومد رسما تلفن اصلا برای کسی که اجتماع بوده اینا رو دیدم هر کدوم از این برای های نگفتم بابا بو میگیره اینجا جون حالا این دفعه شکست اشکال نداره ولی دیگه این کار رو نکنم باشه؟ نه بگم چه شده نه اشکال نداره ولی دیگه عزیزم مامان یه قسمه دیگه بده مامان
غذا بودیم. نه همین نباید بابا اینجوری میکنم بذار داشتی دوباره بتونی بازی کنه بابا بابا الان یه دونه مرغ ضرر زدی یه مورد از وقتش خوردن رو بگیری دو تا مورد خودت هم دیگه چیزی نداری باهاش بازی کنی یا ما بعد بکنیم آب پز بازی کنیم مامان تو اون آب پز اگه بشکنی دیگه ایلاش نمیریزه سوپ بخوای به دخترم بدم؟ همه خواستی تو خونه بازی کنی بگو تو برات آب پز کنم من دارم افغان جنگی چه نداریم فقط افغانستان برمی خود اونا امروز اینو همه 260 کشور چیز داشتن برای ایران فرستاده بودن بچه نگاه میکردیم دخترای افغانستان اومدن برای ایران چون خیلی حرف زشتی ها بعد حالا خارج از اون من یه چیزی فهمیدم سوئد میدونستی 100,000 نفر ایرانی زندگی میکنن میدونستی 3 تا وزیرشون ایرانیه وزیر تامین اجتماعی وزیر 3-4 تا وزیرشون ایرانیه 3 یا 4 تاشون اینا اومدن صحبت کردن 3 تا وزیر از اونجا سلام چرا خوبی متشکرم نه به تو سلام علیکم احوال نشد حالت خوبه از خوبی از کی گرفته بودی؟ از کی گرفته بودی؟ ای داده بیداد ای داده بیداد چه خبر احوال حالت خوبه خوبی؟ خیلی مخلصی سلامتی شکر الحمدلله جات خالی منصورا میخوانی من منزلم بله چه خبر احوال؟ خودت گرفتی؟ عزیزو دلی من در خدمت هستم انشالله رحمان احتمال خیلی زیاد برای فردا بیام اون سمت سلام لکی لک پشته اینجا با هم دیگه بازی کنیم برو میره خودش من دوست هستم میره خدا من اومد سرم حتما نواز میگم میام خدا میبینم میره خودش بازم ما اینشا دماسی خدا نگهدار خوشحال ولی اگر خواهمون بگیم خیلی صبح میان میشه بگیم فکر بیداریم همون بیدارم کلم من خواب سبکی دارم همش اسپنجی میخوام شما هر ساعتی پول دادم میرسم اگه پول دادم میرسم برم دلت باز که نه جواب سلام آقا خوبه؟ برادر چشم الان ناسه خودش اونجا بگو آی ناسه خوب الان بارت مرجوع کنم گوشی بهش بده گوشیش بده اول آی ناسه دسته نباشی قربان آقا ما فکر کردیم دورانه بعد قولی تمام شده من پیام هم دادم جواب ندادی زنگ هم دادم جواب ندادی
اشکال نداره من کنم آمادهش ولی بفرستیم برام خبرتون رفت شانه تا منتظرم خبر هست زنده باشی خواهش خدا یکی چیزی بدم واسه دیاد صبح اون دیاد تو خوشتم حالا همه دوست دارم یعنی بکنم به گلاس همینه من خواهم ببرم تا مدی عکسش بگیر شما جلو بیو چه هم مگه اگر من مسایی بدونم چه هم مگه اصلا باشه شروع کن نمیگم اون موقع تو چه موقع نه کسی اگه نه ولی تو داریم مشکلم ممکنه بیداریم یه خانومی زنگ زد گفت من با شوهرم با خانوادم درگیرم دیشب بحثی شدید که خب چرا نمیذارن من برم تو اعتراضات شوهرم میترسه من رو از دست بدیم بعد ندا بهش گفت که عزیزم شما تو خونه بشین هشتگ بزن باید که دست درمیان انجام بده هشتگ بزن بیشتر میگیم رسی سرحسا رو خورد یالا نمیرم رسولم من بگیریم نه دور خانه بگیر سوزن بگیر بابا میاد اینجا ماما من ریگو هستم من از اعتراض خیابانی میترسم بحثا خود مسلم کی بابا؟ میای بریم پال مردم ببریم جان به خودم بودو